سلام عزیزای دلم، رسیدیم به آخرین قسمت از پکیج کیک های یلداییمون. اونم آموزش یکی از بهترین کاورها برای کیک هست که جایگزین خیلی خوبی برای خمیر فوندانت محسوب میشه. به راحتی میتونین باهاش کار کنین. بعد از کاور کردن کیک میتونین کیکتون رو با دست بلند کنید و جابجاش کنید و اصلا هم نگران خراب شدن کیک نباشین. این کاور 2 تا آموزش داره که امروز یکیشو بهتون یاد میدم و بعداً حتما آموزش اون یکی هم ضبط میکنم. ابتدا روی 100 گرم آب معمولی 35 گرم پودر ژلاتین رو کم کم میپاشیم، هی هم میزنیم و دوباره پودر ژلاتین رو میپاشیم. وقتی تمام پودر ژلاتین رو ریختیم، اجازه میدیم ژلاتین روی حرارت بنماری یا داخل مایکروویو ذوب بشه. بعد ژلاتین حل شده رو از الک عبور میدیم. وقتی که خنک شد 5 گرم نشاسته ذرت رو هم اضافه میکنیم و مخلوط میکنیم. بعد 130 گرم ژله بریلو بیرنگ رو اضافه میکنیم و مخلوط میکنیم. حالا بهترین موقع است که اگر از قبل داخل فریزرتون خامه زده شده اضافه دارین در بیارین. 135 گرمش رو گرم میکنیم، بعد از الک رد میکنیم و به مواد اضافه میکنیم. اینجا ممکنه ژلاتین کمی سفت شده باشه. کل مواد رو مجدد گرم میکنیم تا صاف و یک دست بشه. حالا 150 گرم از مواد رو برای سبز کردن کنار میذاریم و روی بقیه مواد رنگ قرمز اضافه میکنیم. خوب هم میزنیم. اگه احساس کردین که مواد داره سفت میشه دوباره یه مقداری گرمش کنید. حالا مواد قرمز رنگ رو در حالی که نه خیلی سرد باشن نه خیلی گرم به کمک قیف روی کیک میریزیم و کیک رو کاور میکنیم. اگر شما از باترکریم استفاده نکردین هیچ اشکالی نداره. وقتی کیکتون رو با خامه آسترکشی کردین میذارین کاملا خنک بشه و بعد این کاور رو روش میریزین. وقتی کاور قرمز رنگ کامل کیکتون رو پوشون میذارین داخل یخچال تا خودش رو بگیره. به اون 150 گرم موادی که کنار گذاشتیم مقداری رنگ سبز اضافه میکنیم و هم میزنیم. بعد داخل یه سینی بزرگ نایلون چرب شده پهن میکنیم و به صورت یک نوار بلند به طول دور تا دور کیک این مواد سبز رو میریزیم. بعد میذاریم داخل یخچال تا خودش رو بگیره. کیکمون رو از داخل یخچال میاریم بیرون. کاملا کاور قرمز بسته شده و به راحتی میتونین کیک رو با دستتون بلند کنین و جابجا کنین. نوار سبز رنگ هم وقتی خودش رو گرفت پایینش رو صاف برش میزنین و قسمت بالاش رو به صورت موجای ملایم برش میزنین. بعد رولش میکنین و خیلی آروم دور کیکتون میچسبونین. به راحتی میچسبه و نیاز به هیچ چیزی نداره. بعدم از شکلات‌های قطره‌ای شکل به عنوان تخمه‌های هندوانه استفاده می‌کنیم. میتونیم کمی ژله بریلو پشت این شکلات‌ها بزنیم بعد به بدن کیک بچسبونیم. اینم از کیک خوش رنگ و خوشمزه‌مون. امیدوارم حتما این کاور رو روی کیک‌های مختلف به شکل‌های مختلف استفاده کنین. امیدوارم که این کیک های خوشمزه رو درست کنین. یه شب یلدای گرم و عالی کنار خانواده داشته باشین. دوستان کامنت های انگلیسی یادتون نره، حتی شده 1 کلمه. ممنون و خدا نگهدار.